با سلام، داستان‌های کوتاه از زمان‌های بسیار قدیم از نسلی به نسل دیگر گفته شدند تا امروز در دسترس علاقه‌مندان قرار بگیرند. امروز می‌خوام داستان عاقبت ترس از مرگ رو براتون نقل کنم. پس با من همراه بشید. نقل است در روزگاران قدیم دو همسایه بودند که مرتب با هم دعوا و درگیری داشتند. یک روز با هم قرار گذاشتند که هر کدام دارویی درست کند و به دیگری بدهد تا یکی بمیرد و دیگری که میماند حداقل در آسایش زندگی کند. برای همین سکه‌ای به هوا انداختند و شیر و خط کردند که کدام یکی اول سم را بخورد. قرعه به نام همسایه دوم افتاد. بنابراین همسایه اول به بازار رفت و از عطاری قوی ترین سمی که داشت را خرید و به همسایه‌اش داد تا بخورد. همسایه دوم سم را سر کشیده و به خانه اش رفت. قبلا به خدمتکارانش گفته بود حوض را برایش از آب گرم پر کنند و یک ظرف دوغ پرنمک هم آماده بگذارند کنار حوض. او همین که به خانه رسید ظرف بزرگ دوغ را سر کشید و وارد حوض شد. قدری دست و پا زد و شنا کرد و هر چه خورده بود را بازگرداند و بعد از آنکه معده‌اش تخلیه و تمیز شد به اتاق رفت و تخت خوابید. صبح روز بعد سالم بیدار شد و به سراغ همسایه‌اش رفت و گفت من جان سالم به در بردم. حالا نوبت من است که سمی بسازم و طبق قرار تو آن را بخوری. او به بازار رفت و نمد بزرگی خرید و به خانه برد. خدمتکارانش را هم صدا کرد و به آنها گفت که از حالا فقط کارتان این است که از صبح تا غروب این نمد را با چوب بکوبید. همسایه اول هر روز میشنید که مرد همسایه که در تدارک تهیه سم است از صبح تا شب مواد سم را میکوبد. با هر ضربه و هر صدا که میشنید نگرانی و ترسش بیشتر میشد و پیش خودش به سم مهلکی که داشتم براش تهیه میکردم فکر میکرد. کم کم نگرانی و ترس همه وجودش را گرفت و آسایشی برایش نماند. شبها ترس خواب از چشمانش ربوده بود و روزها با هر صدایی که از خانه همسایه میشنید دلهوره‌اش بیشتر میشد و تشویش همه وجودش را میگرفت. هر چوبی که بر نمد کوبیده میشد برای او ضربه‌ای بود که در نظرش سم را مهلک‌تر میکرد. روز سوم خبر رسید که او مرده است. او پیش از این که سمی بخورد از ترس مرده بود. این داستان حکایت این روزهای بعضی از ماهاست. هر شرایط و بیماری تا زمانی که روحیه ما شاداب و سرزنده باشد قدرتمند نیست. خیلی ها بر استرس و نگرانی مغلوب می شوند تا خود بیماری. خب عزیزان، امیدوارم از این داستان و کانالم خوشتون اومده باشه و در ادامه راه هم همراه هم بمونید و کانالمو به بقیه دوستان و آشنایانتون هم معرفی کنید تا داستان دیگر. روزگارتان خوش.